سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه هشتم از دوره آمادگی برای آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. در این جلسه قرار در مورد یکاهای اصلی و فرعی با هم صحبت کنیم، در مورد کمیت‌های نرده‌ای و برداری با هم صحبت کنیم، با اینها آشنا بشیم چون مباحث بسیار مهمی هستن. تو تبدیل واحدها خیلی کمکمون میکنن، مسائلی که خیلی توی آزمون‌ها حتی توی امتحانات خیلی مطرح میشه و در حقیقت تبدیل واحدها میتونیم بگیم قسمت اصلی از حل مسائل هستن. خب قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال رو حتما سابسکرایب بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. خب طبق معمول میریم سراغ پاورپوینتمون. خب دوره آموزش استاتیک مقدمات فیزیک جلسه هشتم معرفی یکا یا واحد. حالا بریم ما ببینیم. ببینید ما میگیم به مقدار مشخصی از یک کمیت یکا یا واحد اون کمیت گفته میشه. به مقدار مشخصی از یک کمیت یکا یا واحد اون کمیت گفته میشه. ما کمیت هامون یا نرده‌ای اند یا برداری اند. نرده‌ای یا جهت و راستا نداره. کمیت های برداری جهت داره. مثلا فرض کنید من دارم در مورد وزن خودم صحبت کنم، مثلا میگم من مثلا 80 کیلو هم 90 کیلو هم، جهت نمیدم بهش، جهت به این نمیدم، فقط دارم یه عددی رو بیان میکنم، مقداری رو. اما فرض کنیم مثلا من میخوام بیام در مورد نیرو صحبت کنم. نیرو مثلا میگم اینقدر نیرو در جهت x، اینقدر نیرو در جهت y. مثلا میام میگم F مساوی Fx به علاوه مثلا Fy. درسته؟ همچین چیزی رو من بیان میکنم. این نحوه نمایش برداره، ولی اگر بخوایم اندازه مثلا نیرومون رو نشون بدیم، نحوه نمایش نیرو بود اما اندازه نیرو مثلا F مساوی مثلا 2 نیوتن. دیگه رو سر اون این علامت رو نمیذارم چون نمیخوام دیگه به این نحوه نمایشش نیست، مقدارشه. درست شو؟ خب پس با هم متوجه شدیم که نرده‌ای ها جهت و راستا ندارن ولی برداری ها جهت و راستا دارن. حالا یک سری کمیت ها داریم بهشون میگن کمیت های اصلی، یک سری کمیت ها داریم بهشون میگن کمیت های فرعی. کمیت های فرعی در حقیقت از روی کمیت های اصلی شکل میگیرند، از روی واحد های اونا شکل میگیرند، ترکیبی از اون واحد ها هستن. اما کمیت های اصلی ترکیبی از هیچ واحدی نیستن و خودشون یک یکای مشخص و یک واحد نماد یکای مشخصی رو دارن. مثلا چند تا از مهماش رو شما دارید تو این جدول میبینید. ببینید این قسمت که آکولات کشیدم و شما باهاش کاری ندارید، من فقط برای یه دانسته‌هاتون آوردم، پس با این کاری نداریم. ما با طول کار داریم که نام یکاش رو بذاریم متر، نمادش M، جرم کیلوگرم kg، زمان ثانیه S، دمای ترمودینامیکی یا حالا دما نمادش کلوین و K هم نماد یکاش. این 4 کمیتیه که شما باهاش سر و کار دارید. 4 کمیت اصلیه که باهاشون کار میکنیم، طول، جرم، زمانه و دمای ترمودینامیکیه. اما بیایم سراغ کمیت های فرعیمون، مثل گشتاور میشه نیرو ضرب در جابجایی نیوتن در متر. خب این
نیرو ضرب در جابجایی از 2 تا کمیت به وجود اومده. به طور مثال من بهتون بگم، تنش میشه نیوتن در متر مربع، همون پاسکال. حجم از طول ضرب در مثلا عرض ضرب در ارتفاع، یعنی 3 تا ام داره در هم ضرب میشه، 3 تا طول داره در هم ضرب میشه، متر مکعب رو به وجود میاره. سطح طول ضرب در عرض داره 2 تا کمیت اصلی در هم ضرب میشه، یک کمیت فرعی به نام متر مربع اینجا براش وجود اومده برای سطح نماده کارش. حجم رو گفتم، تنش رو بهتون گفتم، گشت و بر رو هم گفتم بهتون. خیلی کمیت های فرعیمون زیادن، ولی چیزهایی که برای شما نیازه بدونید این کمیت هایی هستن که براتون توی این جدول آوردم. خب امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. اگر سوالی چیزی دارید میتونید پایین صفحه برای من کامنت بذارید. توی جلسه های بعدی من تبدیل واحدها رو هم به شما میگم. شما الان با یک سری از واحدها آشنا شدید، با یک سری از نماد یکگاه آشنا شدید. توی جلسات آتی من این تبدیل هاشون رو هم به شما توضیح میدم. فقط اینا رو قشنگ مطالعه کنید چون بسیار مطالب مهمی هستن. خب تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.